Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hello my dear students, how are you? I'm glad that you are fine. What was the previous lesson? Great, excellent. In the previous lesson we have started a new unit. Yeah, it was unit 8, and in this unit I told you that we will review the previous units. ما در یونیت گفتم مکمل ما تکرار میکنیم درس‌های گذشته را and the title of our unit is review. عنوان بخش یونیت ما یا فصل ما هم تکرار هست. So today we will study 2 pages of this unit that is again the review, but today we have an objective. هدف ما در درس is to read a paragraph about the ozone layer. ما امروز درباره اوزون لیر هم یا لایه اوزون هم میخوانیم. Also we will use the adjectives that we have practiced in the previous lesson in an activity. در یک activity ما adjective ها را یا صفت ها را هم استفاده خواهد کردیم. Okay, be ready for the new lesson and see the board. We are in unit 8, lesson 2, and we are going to study 2 pages, 82 and 83. So, go to the book and open page 82 to see the exercise. See the book. This is the vocabulary part. بخش لغات هست اینجا. We will write the adjectives that we have practiced in the friendship unit. در بخش یونیت فرندشپ اگر دیاتان باشه ادجکتیوهایی رو که ما خواندیم حالا می‌ایم اونا رو استفاده میکنیم. گفتم یونیت ما ریویو هست، تکرار هست. Complete the sentences below with suitable adjectives. خانه خالی ها را با ادجکتیوهای صفات مناسب شما باید پر بکنید. کدام ادجکتیو هایی که ما در فرندشپ خوانده بودیم، در یونیت های قبلی خوانده بودیم. ما ببینیم شما چقدر دیاتان هست. فکرتان باشه که در هر خانه خالی شما میتونین ادجکتیو های مختلف استفاده بکنین. ضرور نیست که حتما یک ادجکتیو باشه و دیگه ادجکتیو استفاده نمیشه. Number 1. If my friends talk about me behind my back, I would feel. اگر دوستای ما درباره ما در پشت سر ما صحبت بکنن, I would feel angry. من angry را انتخاب کردم. من عصبانی میشم یا زیاد قهر میشم. شما میتونین هر ادجکتیو دیگه ای را میتونین در اینجا انتخاب بکنین. Number 2. We always feel. ما همیشه احساس چی میکنیم؟ When our teachers tell us off in front of the others. Tell off یعنی جزایی کردن یا تنبیه کردن. ما چه قسم احساس داریم وقت استاد ما را جزایی میکنه یا تنبیه میکنه در پیش روی دیگران؟ Great, excellent. اگر ما باشم worried هستم، نگران میشم. Worried. You can write down embarrassed. هر ادجکتیوی را که شما فکر میکنید میتونید نوشته بکنید. Her face often turns red when she gets. چهرش سرخ میشه یا صورتش سرخ میشه وقتی که چی میشه؟ Very good, embarrassed. وقتی خجالت میکشه یا شرم میشه. Number 4. فردین likes to meet new people and make friends. فردین خوش داره که همیشه همراه مردم نو ببینه یا دوستای نو یا مردم نو ببینه و میخواد دوست به خود پیدا کنه. So he is friendly. من friendly را انتخاب میکنم یعنی خیلی رابطه دوستانه داره. Number 5. I always laugh when my friend is around. He is so. من funny را انتخاب میکنم. So funny. میگم من همیشه میخندم وقتی که دوستم پیش من هست به خاطر که او همیشه سرگرم کننده یا بسیار خوشروی است، فنی هست، مذاقی هست. Number 6. Before a test I can't sleep. I feel nervous. I feel worried. من قبل از امتحان نمیتونم بخوابم. احساس چی میکنم؟ یا نگرانی یا nervous یا بسیار تشویش میکنم. میتونیم به هر ادجکتیو اینا را پر بسازیم. In the next part, we will have an interesting reading that is very important and that is very useful. یک ریدینگی که ما میخوانیم حالا بسیار مفید هست، بسیار جالب هم هست. That is about the ozone layer. Do you know about the ozone layer? درباره لایه اوزون شما چیزی میفهمین؟ معلومات دارین؟ Great, excellent. من ریدینگ بر شما گفته بودم که قبلا اگر معلوماتی داشته باشین میتونین نوشته بکنین معلوماتی که حالا میخوانین و در آخر بگین که ببینین
شما چی معلومات پیدا کردین، یعنی قبلا چی معلومات داشتین، چی انتظار دارین از ریدینگ و حال از ریدینگ چی یاد گرفتین. میتونین همین استراتژی رو باز هم استفاده بکنین KWL. So be ready for the reading. That is interesting. So be careful to understand the reading. بسیار دقت بکنین که من ریدینگ میخوانم. When I read the reading part, you try to put your fingers on the words. انگشتایتان روی لغت ها بانین وقتی من میخوانم. Okay, ready? Great. That is a reading part. Read the following text. The ozone layer, لایه اوزون. Ozone is a natural gas similar to oxygen which forms a layer around the earth. اوزون یک گاز طبیعی هست مشابه به اکسیژن که در یک لایه را اطراف زمین تشکیل میده یک لایه را. The ozone layer plays an important role in protecting life on our planet. لایه اوزون یک نقش مهم در حفاظت زندگی ما در روی کره زمین یا در روی سیاره ما ایفا میکنه یا یک نقش مهم داره. It acts like a natural filter against the harmful ultraviolet rays of the sun. ultraviolet یک جای نوشته میشه در کتاب شما، این رو جدا نوشته کرده ولی یک جای است، یعنی اشعه ماورای بنفش یا اشعه های فرابنفش نام داره. اشعه های خیلی مضر هستند برای بدن. میگه عمل میکنه این لایه اوزون مشابه با مثل یک فیلتر در مقابل اشعه های مضر یا فرابنفش که از آفتاب هست عمل میکنه. در مقابل از اونها مثل یک فیلتر عمل میکنه. If these rays reach Earth, people will face serious health problems such as cancer, eye disease and weaker bodies. اگر این شعاعها به زمین برسه مردم با مشکلات صحی خیلی جدی مواجه میشن، مثل سرطان، بیماری های چشم یا ضعیف شدن بدن. Animals and crops will suffer too. حیوانات و محصولات گیاهی هم از این رنج خواهد بردن. The next paragraph. Unfortunately, the ozone layer is being reduced by chemicals with chemicals we use every day in refrigerators and air conditioners. متاسفانه لایه اوزون در حال کاهش یافتن یا در حال کم شدن هست توسط مواد کیمیایی که ما هر روزه در یخچال‌ها و در AC ها یا ایر کاندیشنرهای خود استفاده میکنیم کم شده میره لایه اوزون، یعنی از هم فاصله میگیرن. There is already a large hole in the ozone layer over the South Pole. میگه از قبل یک سوراخ بزرگ در لایه اوزون در روی قطب جنوب هست. If we continue to use such chemicals, the hole will become bigger and the ozone layer will get thinner. اگه ما استفاده اینمی مواد شیمیایی را ما ادامه بدیم، اینمی سوراخ بزرگتر خواهد شد و لایه اوزون نازکتر خواهد شد. Countries around the world have recognized the danger of the ozone problem. کشورهایی که در سرتاسر جهان هستند خطر مشکل لایه اوزون تشخیص دادند. تشخیص دادند. They have agreed to reduce the production and use of harmful chemicals. آنها توافق کردند، یعنی اینمی کشورها توافق کردند که تولید و استفاده مواد شیمیایی مضر کاهش بدن. reduce یعنی کاهش بدن استفاده از این مواد شیمیایی که مضر هست. You can participate in protecting the ozone layer. شما می توانین در حفاظت لایه اوزون اشتراک بکنین یا سهم بگیرین. participate شما می توانین سهم بگیرین. Don't overuse. چی رقم ما سهم بگیریم در حفظ لایه اوزون؟ Don't overuse household cleaners, hair sprayers
or products that can result in releasing chemicals into the air. یعنی استفاده بیش از حد از مواد پاک‌کننده خانه‌ها، از اسپری‌های موی یا محصولاتی که باعث پخش مواد شیمیایی در هوا میشه، استفاده بیش از حد باید نکنیم تا ما حفاظت بکنیم از لایه اوزون. Okay, it was an interesting reading that we had. Great, excellent, very good. میبینم که شما خیلی خوب معلومات داشتین قبلا و معلوماتتان درباره لایه اوزون اضافتر و اضافتر شده. Was it interesting? Great, excellent. حتما بر شما مفید بوده. پس بیاین با هم از لایه اوزون حفاظت بکنیم. راههایش شما خواندین در کتاب، چه قسمه هست. The next part is an exercise that you have to do it at home. بخش بعدی ما یک تمرین هست که شما باید در خانه انجام بدین. You have to read the questions and try to answer the questions. Try to find the answer of the questions from the reading part. Okay, go back to the book and see the questions. I will answer the first question. The rest questions are belong to you. سوال اول من حل میکنم، بعدیش مربوط شما میشه کارخانگیتان کار بکنین. From the text find the word which has the same meaning as. از این متنی که ما خواندیم لغتی را پیدا بکنین که معناش مشابه به همین تشریح است که در اینجا گفته شده. گفته 4 پاراگراف در حالی که تکست ما یا ریدینگ ما 3 پاراگراف هست. پس این متوجه ازی باشین که 2 سوال شما در 1 پاراگراف هست. خیر است کتاب اینجا یکم مشکل پیدا کرده یا 4 پاراگراف نوشته کرده ولی 3 پاراگراف ما در نظر میگیریم. پاراگراف 1. The first one is poisonous gas found around the earth. یک گاز سمی که در اطراف زمین یافت میشه. That is ozone. Great. Excellent. دیگه چه گفتم شما باید پیدا بکنین از متن درس. Now, let's go to the next page. In the next page, we have an interesting activity. ببینین لغت‌هایی رو که ما با هم خواندیم، حالا یک فعالیت خیلی جالب در اینجا داریم. Part C. Match the sentences in A to their sentences that have the same meaning in B. لغت‌هایی رو که A هست، ببینین در چوکات A. با لغت‌هایی با جملاتی که در A هست با جملاتی که در B هست با هم باید وصل بکنین. جملاتی که معناش یک رقم هست، یعنی یک معنا میتن. I read the first one. Be careful. Number 1. It is being reduced by chemicals. در حال کاهش یافتن است توسط مواد شیمیایی. کدام از این جمله ها امی معنا را داره؟ این جمله اول بخوانیم. This layer is becoming thinner because of chemicals. جمله اول این امی معنا را داره، یعنی این لایه. This layer بجای this layer اینجا it استفاده کرده بود. This layer is becoming، یعنی این لایه در حال نازک شدن هست توسط به خاطر استفاده مواد شیمیایی. پس ما نمبر 1 به چوکات به جمله روبروش وصل میکنیم. نمبر 2. Ozone protects life on our planet by acting like a filter. اوزون حفاظت میکنه زندگی ما در روی زندگی ما را روی سیاره ما، یعنی زمین، توسط نقش فیلتر بازی کردن، یعنی نقش فیلتر بازی میکنه در اینجا. Let's read number 2. The second sentence, sorry. This gaseous layer is important because it stops harmful rays. این لایه گاز شکل مهم است به خاطر که متوقف میکنه اشعه‌های مضر. عین همین چیز معنا داره، پس حفاظت میکنه. ما میتونیم جمله دوم به جمله رو بروش وصل بکنیم در چوکات B. And the next one, number 3, sorry. Countries all over the world have agreed to reduce production of harmful chemicals. کشورهای سرتاسر دنیا توافق کردن که کاهش بدن تولید مواد شیمیایی مضر. Okay, let's read the last sentence. Governments all over the world have decided to take lesson from damaging chemicals. Governments دولت‌های سرتاسر دنیا، پس هم معنای countries all over the world میتونه، یعنی یک معنا داره. تمام مملکت‌های دولت‌هایی که در سرتاسر دنیا هستن توافق کردن یا تصمیم گرفتن که از یک درس‌هایی را بتن یا یک کارهایی را شروع بکنن به خاطر که چی شود؟
به خاطر نمی مواد شیمیایی که مضر هست. پس جمله سوم ما به جمله آخر ما در چوکات بی وصل میشن. Okay, that was our lesson. So in this lesson we have read an interesting reading about the ozone layer. It was interesting. You have found many useful information and I hope it was useful for you. Now we know we have to protect the ozone layer. How? Great, excellent. ما الان میفهمیم که چه قسم از لایه اوزون حفاظت بکنیم. چه قسم؟ Now you can refer back to the text, to the reading and find out the answer of this question. میتونین پس برین به ریدینگ بخونین و بفهمین که چه قسم ما از لایه اوزون حفاظت بکنیم. And the next part we had a vocabulary part and we matched the sentences to their meanings to the next column. ما جملاتی رو در کالم A و B به هم وصل کردیم که یک رقم معنا داشتن یا same meaning داشتن در کتاب ما. It was our lesson and now what's your homework? Great, excellent. Your homework will be to review the text again, to read the text and try to find out the answer of the questions that I told you. سوالایی رو که در آخر ریدینگ هست جوابش پیدا بکنین and try to summarize the text. کوشش بکنین پیش خود یک summarize یا خلاصه داشته باشین از ریدینگ ما. پیش خود خلاصه بکنین و میتونین به شکل گفتاری یا نوشته ایش نکنین، به شکل اورلی یا به صورت تقریری پیش خود یک خلاصه بکنین از ریدینگ. Okay, it was our lesson and I hope you have learned something and try to do your homework. Have a good time.